وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. و چون قرآن خوانده شود پس به آن گوش فرا دهید و خاموش باشید، باشد که مشمول رحمت شوید. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. و در دل خیش پروردگارت را بامدادان و شامگاهان با تضرع و ترس آهسته و آرام یاد کن و از غافلان مباش. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.